سوالی که میخوایم جواب بدیم اینه که سومری ها تصورشون از پیدایش و شکل جهان چیه و یه کمی بررسی کنیم ببینیم چرا این شکلی دارن به این ماجرا فکر میکنن. در واقع میخوایم گوش بدیم به صدای ذهن سومری ها وقتی که دارن به سوال های اساسیشون راجع به پیدایش جهان جواب میدن. سلام، خیلی خوش اومدین به دنیای فرم و محتوا. من بردیاپور بهرامی هستم و این یک اپیزود دیگه از محفل ققنوسه که تقدیم حضورتون میشه. محفل ققنوس پلیلیستیه که درباره اسطوره و ادیان صحبت میکنه. توی اپیزود قبلی سعی کردم یه کلیتی رو بسازم از الگوهای اسطوره پیدایش در اساطیر مختلف، فارغ از اینکه کجان و کی اینا ثبت شدن یا آدم‌ها اونجوری فکر می‌کردن. الان میخوام شروع کنم این بحث اسطوره پیدایش رو تایملاینی بیام جلو. مسلماً وقتی تایملاینی میایم جلو باید با سومر شروع بکنیم که یه سری چیزای بامزه داره و یه سری چالش‌ها داره که با هم می‌بینیم. به لحاظ زمانی که نگاه میکنیم به در واقع اساطیر میتونیم چند تا فصل براش در نظر بگیریم که فصل اولی که میشه شناسایی کرد، من اسمشو میذارم عصر آشوب و نبردهای کیهانی که حدوداً 3500 تا 1200 قبل از میلاد رو داره کاور میکنه که تو این دوره، تو این فصل زمانی در واقع اساساً بیشتر چیزی که داریم میبینیم اینه که انگار جهان از نظر آدم‌ها زاده یک نبردیه یا حاصل یک ازدواج نیروهای عظیم طبیعته. خب سومر هم این شکلی ماجراش که میگه که آفرینش از طریق ازدواج مقدس بین آسمان و زمین اتفاق میفته و جداسازیشون، جدا کردن اونها. میخوایم بریم قصه این رو بشنویم و بخونیم و حالا از توی الواحی که به دست ما رسیده یا اساطیری که میتونیم بهش مراجعه بکنیم. قبل از اون از کتاب آفرینش و مرگ در اساطیر مهدی رضایی، در فصل آفرینش هایی که الگوشون الگوی ازدواجه و اینها، میخوام یه بخشی رو بخونم از رو. چند تا نکته داره که خیلی به کارمون میاد. میگه که تولید مثل و ازدیاد نسل از طریق ازدواج الگویی به دست میدهد که هر گونه افزایش و پیدایش را ناشی از پیوند همسری بداند. پدیده آفرینش از طریق ازدواج مقدس را میتوان در کنار قربانی شدن خدای نخستین قرار داد، به گونه‌ای که در بسیاری از اساطیری که شاهد قربانی غول خدای نخستین هستیم میتوان شاهد آفرینش از طریق ازدواج نیز بود. ازدواجی که بین دو ایزد صورت میگیرد یا آنکه بین زمین و آسمان یا ماه و خورشید واقع می شود. آفرینش در اساطیر ملل گوناگون کلاً الگویی 3 مرحله‌ای دارد. مرحله نخست شامل جهان ایزدان یا باشندگان ازلی است. مرحله دوم عبارت است از جهان نیاکان انسان و مرحله سوم جهان خود انسان است. آنچه که مربوط به قربانی کردن خداست منجر به آفرینش جهان مادی می شود و از آن قربانی این جهان مادی پدید می آید. اما محدوده آفرینش ازدواج مقدس گسترده تر است، زیرا مرحله نخست آفرینش یعنی خلقت خدایان را نیز در بر می گیرد. به این ترتیب که 2 خدای نخستین یا یک خدای دو جنسه با ازدواج جمیع خدایان را به وجود می آورند و یا اینکه ازدواج حاصل پیوند آسمان و زمین است که علاوه بر آفرینش برخی ایزدان ممکن است به خلق جهان مادی نیز منجر شود. حالا منجرش جافت. خب چند تا نکته داره که خیلی به کارمون میاد. رضایی استدلال میکنه که وقتی اسطوره از قربانی شدن خدا مثل ایمیر یا تیامات داره حرف میزنه، در واقع هدفش توضیح ماده است. یعنی چی؟ یعنی مثلا داره میگه کوه ها از استخون به وجود اومدن، دریا از خون به وجود اومده. داره چیکار میکنه؟ یه مکانیزمی رو داره پی میگیره اینجا.
جان داره به جسم تبدیل میشه. این یه نکته که خیلی به جهانبینی، یعنی به شناخت جهانبینی اون دوره‌ها کمک میکنه. و دو، اینکه میگه ببین ازدواج مقدس یعنی هیروسکاموس کارکردش وسیع‌تره از چی؟ از قربانیه و این داستانا. چرا؟ برای که میگه این الگو توضیح میده که خود خدایان یعنی نسل دوم و سوم چگونه به وجود اومدن. سوالی که مثلا بعداً میبینیم توی آفرینش توی توی بندهش، توی اسطوره آفرینش ایران داره بهش جواب داده نمیشه که خب خدا چجوری به وجود اومد، خود خدا رو کی به وجود آورد. خب این داره میگه که این ازدواج مقدسه داره اینو توضیح میده که این خدایگانی که اینا دارن تعبیرش رو میارن و مثالش رو میارن و دارن شمایل بهشون میدن توی اساطیرشون، حالا داره بحث اینو میکنه که خود این خداها چجوری به وجود اومدن، که این با ازدواج مقدس یه وقتایی کار کردش توضیح داده میشه. و داستان اینه که در بسیاری از تمدن‌ها، نتیجه گیری این نکته‌ای که بهتون گفتم اینه که در بسیاری از تمدن‌ها این دوتا الگو با هم ترکیب میشن و ابتدا خدایان از طریق ازدواج زیاد میشن، بعد جهان مادی از طریق قربانی شدن یا جنگ اون وقت شکل میگیره. خب بریم حالا یهو شیرجه بزنیم مثلا توی شیوه تفکر و جهانبینی سومریان. برای این بخش رفرنس اصلیمون من از چیز استفاده کردم بیشتر، حالا سرچ های مختلفی بود ولی بیشتر از در واقع مقاله های ساموئل نوح کرایمر یا کرامر در واقع استفاده کردم که سومرشناس شاهکاریه واقعا. خب یه چند تا سوال جواب اینجوری جواب، یعنی با سوال جواب بریم جلو، خیلی قضیه برامون روشن‌تر میشه تا برسیم به اون نکته اصلی و اون داستان پیدایش سومری رو بهش برسیم. خب سوال اول اینه که آیا کسایی که در دوره سومر داشتن فکر میکردن اینا فیلسوف بودن؟ و جواب کرایمر بهش اینه که میگه اگر فلسفه رو به معنای امروزیش بخوایم تصور بکنیم، یعنی داشتن یک سیستم منظم فکری و پرسش درباره چیستی حقیقت، نه فیلسوف نبودن. چرا؟ به خاطر اینکه میگه اونا شناخت شناسی یا همون بحث معرفت شناسی اپیستمولوژی ندارن. ما نمیدونیم که اونا با چه سازوکار فکری دارن فکر میکنن، مکانیزم فکر کردنشون رو خیلی نمیدونیم. خب ولی میگه که با اینکه فلسفه آکادمیک ندارن و نداشتن طبعا، اما درباره اینکه جهان چطور به وجود اومده، یعنی مسئله تکوین عالم و اینکه چگونه کار میکنه، خیلی عمیق فکر کردن. و نکته جالب خیلی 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 مهمی که برای ما داره و بعداً بارها و بارها ما باش کار داریم اینه که تفکراتشون در هزاره سوم پیش از میلاد اونقدر قوی و منطقی بوده که ازش میتونیم به عنوان پایه و اساس ادیان و باورهای سایر ملت‌های خاورمیانه یاد بکنیم، که خیلی از داستانهای معروف و مطرحی که بعداً حتی پاش به ادیان هم باز شده ریشش رو میتونیم اینجا پیدا بکنیم. برای اینکه فقط بهتون بگم چه گنجیه این خوندن اسطوره سومر، داستان بهشت، داستان پیدایش آدم و حوا، نمیدونم ایوب، نمیدونم طوفان نوح و اینا همه رفرنساشو میتونیم اینجا و خیلی چیزای دیگه رفرنساشو همه رو اینجا میتونیم ردشو بزنیم که میزنیم. خب بحثی که میتونیم اینجوری ادامه بدیم این ماجرا رو که تفاوت اصلیه، حالا اینا که داشتن فکر میکردن و ما در واقع ادعای کرایمر اینه که اینا تفکرشون به عنوان فلسفه نمیتونیم دسته‌بندی بکنیم. چه تفاوتی داره؟ تفاوت اصلیش با تفکر علمی مدرن چیه که به چشم میاد؟ تفاوت اصلی اینه که ابزار اصلی تفکر علمی یعنی تعریف و تعمیم رو اینا نداشتن. چجوری؟ مثلا وقتی که یه پدیده ای رو علت و معلولی دارن تفسیر میکنن، اینجوری که ما امروز بهش میگیم پدیده علت و معلولی یا علیت، قانون علیت رو
بهش آگاه نیستن، فقط یهو میبینن الف باعث ب میشه. ولی از این داستان یه قانون کلی برای کل جهان استخراج نمیکنن. این خیلی مهمه. خب یعنی میبینن که یه همزمانی در یه پدیده هایی، یا مثلا میبینن یه اتفاقی میفته بعدش یه اتفاق دیگه میفته، ولی از این قانون علیت در نمیارن. حالا این وقت چه مانعی برای ما ایجاد میکنه؟ برای ما این مانع رو ایجاد میکنه که اونا نمیشینن کتاب فلسفی بنویسن. اینجا ما رو به دردسر میندازه، با اینکه ده ها هزار لوح ثبت شده از اون دوره داریم، حتی زندگی نامه نویسی داریم در اون دوره که خود اون خیلی بامزه است، حتما بهش برمیگردم. ولی نکته ای که هست اینه که فلسفه نمی نویسن، که یکی از ایرادهایی که مثلا به ایران هم گرفته میشه همینه که میگه ما خیلی کتاب مثلا فلسفی مثلا صرف نداریم، در حالی که هر چی فکر فلسفیه میتونیم توی شعر و مقدمه منظومه هامون و اینا ردشو بزنیم دیگه. به این معنی نیست که اینا فلسفه ندارن، به این معنیه که اینا اثر فلسفی درست نکردن. این داستان رو ما با سومریا هم داریم. چون کتاب فلسفی نمی نوشتن، برای اینکه بفهمیم چی تو کلشون بوده باید بریم سراغ آثار ادبیشون، درست مثل ایران، و عقایدشون رو باید لابلای افسانه ها و توی مثلا داستانهای حماسی مثل گیلگمش و سرودهای مذهبیشون و اینا، اونجاها هی باید بریم وصله پینه کنیم، سرهم کنیم تا ببینیم اینا اصلا کلن حرف حسابشون چی بود. یه بار دیگه باید اینو اشاره بکنیم که سومریان با این که روش علمی و فلسفی مدرن طبعا نداشتن، اما اینقدر متفکران بزرگی بودن که چارچوب‌های فکری و دینی خاورمیانه رو از طریق همین افسانه‌ها و اساطیرشون پایه‌گذاری کردن. خب حالا بریم سراغ سوال بعدیمون که اینه که از نظر سومریا جهان چه شکلیه؟ یعنی اون یه تصوری که حالا میشه گفت برای که دقیقاً معلوم کنیم میخوایم راجع به چی صحبت بکنیم، انگار یه ساندویچی تصور کردن اینا که چه شکلی میبینن جهان رو، که حالا اینا رو با رفرنس و اینا یه خورده بعد میرسیم. فقط میخوام الان ذهنیتشون رو براتون شکل بدم. خب اسمی که به جهان میگفتن بهش میگفتن آنکی. چرا؟ برای اینکه آن یعنی آسمان و کی یعنی زمین. این اسمی که به جهان، به جای جهان میگفتن آنکی، آسمون و زمین. شکل زمین رو چجوری دارن تصور میکنن؟ یه دیسکی زمین یا یه قرص صاف و همواره. چرا؟ برای اینکه اساساً اون چه که در میان رودان اون موقع دارن میبینن همینه، بیابونهای عظیم و مسطح و بی انتها و یک زمین پهناور دارن میبینن. خیلی باید برن تا به یه کوهی، جنگلی، چیزی برسن که حالا دقت هم بکنین توی آثاری که از اون دوره هست، یکیش حالا شکل کوه مانند اون معابدشونه که میگم چرا الان مقدس میشه براشون یه شکل کوه مانندی، و دو اینکه مثلا جنگل ها همیشه یه جایی هم مثل تو گیلگمش دیدیم دیگه، جنگل صد جاییه که باید بری و اونجا مبارزه بکنی توش با هون بابا و خیلی دوره و از شهر دوره، دور از تمدن، دور از شهر و فلان و اینا. با اینکه میدونیم دیگه دوره سومریان داره شهر و تمدن شکل میگیره، ولی چرا در افسانه ها قرارمون این بود دیگه، در اساطیر و افسانه داستان اینه که بازتاب اون چه که دور و بر اتفاق افتاده رو توی ماجرا میبینیم دیگه. خب حالا شکل زمین خاکی در واقع پس یه دیسک یا یه قرص صاف و همواره. شکل آسمان چجوریه؟ این هم خیلی بامزه است. یه گنبد تو خالیه اما سفت و سخته. تصور این شکلیه که خیلی بامزه است. حالا توی شکل جهان در اساطیر دیگه هم بررسی میکنیم که جهان رو چه شکلی دارن تصور میکنن، که یه گنبد تو خالیه اما دورش یه جنس سختی گرفته و حدسش اینه که تصور اینا یه چیزی شبیه قلع، حدس کرایمر اینه که میگه برای چی این حدس رو میزنه؟ میگه چون توی آثار سومری به قلع میگفتن فلز آسمانی،
مثل کلمه فلز آسمانی رو برای چیزی به کار می‌بردن که امروز ما بهش میگیم قلعه. خب فضای بین این دوتا چیه؟ بین دیسک زمین و گنبد آسمون اینجا یه ماده‌ای وجود داره به نام لیل. لیل، لیل، لیلی، لیلیس، اینا یه بخشش رو توی گیلگمش صحبت کردیم و بازم کلن این راجع به لیلی و لیلیس خیلی بحث داریم. خب لیل یا لیل در واقع همون چیزیه که ما بهش میگیم جو، اتمسفر، همین باد، هوا، یه روحی اون وسط. و بعد ستارگان، خورشید و ماه و ستاره ها هم در واقع از جنس همین لیلن، فقط با این تفاوت که نورانیان. یه کوچولو به این برمیگردیم ولی خورشید و ماه و ستاره ها میذاریم برای اپیزود بعدی راجبش بحث میکنیم. و جهان کجاست؟ کل این مجموعه گنبدی شکل، یعنی زمین، گنبد آسمان و جو، داخل یک دریای نامتناهی شناوره. یه همچین تصوری، اینجا دریاست تمام و یه در واقع گنبد مانندی اون وسط شناوره. و معتقد بودن که همه چیز از آب، از یه دریای اولیه‌ای به وجود اومده و این دریا علت اولیه، یعنی چیزی بوده که قبل از هر چیز دیگری وجود داشته و کسی اونو خلق نکرده. پس چجوری حالا آفرینش یا پیدایش اتفاق افتاده؟ مکانیزمش چیه؟ مکانیزمش اینه که آفرینش با سخن گفتن، یعنی قدرت کلمات خدایانشونه که داره زمین رو به وجود داره جهان رو به وجود میاره. چرا؟ چی دیدن که اینجوری تصور کردن؟ حالا میبینیم. در واقع خدایان سومری از نظر اینا نیازی نداشتن مثل کارگرا با دست کار بکنن. فقط کافی بود نقشه چیزی رو تو ذهنشون بکشن و سپس نام اونها رو بر زبان بیارن و به محض گفتن اون کلمه آن چیز خلق می شد. در ابتدا هیچ نبود، کلمه بود. اون کلمه کجا بود؟ نزد خدا بود. ریشه‌شو میبینید دیگه، داره این شکلی ماجرا شکل میگیره. حالا چی دیدن که اینجوری تصور کردن کارکرد خدایان مکانیزم آفرینشو؟ ایده رو به تعبیر کرایمر از قدرت پادشاهان زمینی گرفتن. وقتی که پادشاه دستور میده پل بسازید، پل ساخته میشه بدونی که خود پادشاه خودش بلند شه یه سنگی بلند کنه، بلند شه هیچ کاری بکنه، فقط حرف میزنه، دستور میده که پل بسازید، پل ساخته میشه. پس حالا از این نتیجه میگیرن پس خدایان که قوی ترن قطعاً میتونن با کلامشون کارهای بزرگتری بکنن، مثلا بگن زمین و زمین ساخته بشه. و حالا نظم و این کنار هم قرارگیری اینا چجوری داره اتفاق میفته؟ یه مفهومیه، باز ارجاع میدم گیلگمش، خیلی راجعش صحبت کردیم. راز بزرگی رو اونجا مطرح میکنن و یه چیزی اونجا وجود داره به نام می، که این می دقیقا هنوز معلوم نیست چیه، اما یه چیزی انگار شبیه همون عالم مثل افلاطون، یه چیزی شبیه این که ذات، رسالت، نمیدونم فر، اینا مثلا خیشکاری، نمیدونم این چیزاش یه خورده شبیه ها. اینا باز تفاوت‌های خودش رو سر جای خودش در نظر داشته باشیم، اینا معادل هم نیستن دقیقاً، فقط برای اینکه حدوداً بدونیم داریم راجع به چی صحبت میکنیم. در واقع چیه؟ در واقع هر مثل کاتالوگش، مثل کاتالوگ و منوالیه که با یه مثلا محصولی شما میخرین. هر چیزی که خلق شده این از طرف خدایان انگار یه سری قوانین بهش الحاق شده، یه سری پروتکل ها داره، یه سری مقررات الهی داره که باهاش به وجود میاد. یعنی وقتی دریا ساخته شده، حالا دریا که از نظر سومریا همیشه بوده، ولی چه مثلا وقتی بیل ساخته شده، کلنگ ساخته شده، چون حالا با مزه اینا توی نظام خدایان میبینیم که سومریا برای بیل و کلنگ هم خدا دارن. مثلا برای درخت وقتی که درخت ساخته میشه یه دونه می درخت هم بهش زمیم است، بهش وصله که این باید کجا باشه، چه جوری باشه، قواعدش چیه، قانوناش چیه. و این در واقع چیزی که
با این در کنار هم قرار گرفتن این میها نظم جهان شکل میگیره و این میها در کنار هم یه چیزی مثل نرم افزار یا یه سیستم عاملی رو شکل میدن که باعث میشه که جهان منظم کار بکنه و دچار هرج و مرج نشه. میبینید که اصلا این کلیدواژه نظم و هرج و مرج اساسا توی اون دوره، توی میان رودان به خصوص، میان رودان باستان، خیلی کلمه پرکاربردیه، خیلی مفهوم پرکاربردیه. خب این چه مشکلی داره؟ اینکه کتاب فلسفه از سومر نداریم و هر چی که داریم شعر و افسانه است. مشکلی که ممکنه یکم برای ما ایجاد بکنه برمیگرده به تفاوت شاعر و فیلسوف. فیلسوف اساساً دنبال دلیل و برهان عقلیه و شک میکنه، اما شاعر و افسانه سرا که منابع ما رو برای این در واقع اسطوره‌های سومری نوشتن و تشکیل دادن، در واقع فقط دنبال ستایش خدایانن. در واقع میخوان برانگیختن احساسات ایجاد بکنن، تکرار عقاید رایج مردم رو دارن، چرا و چگونه و اینا رو خیلی تحلیل نمیکنن و در واقع فقط دارن توصیف میکنن. اون چیزی که میبینن رو حالا به شکل خیلی جذابی که هنوزم خوندنیه واقعا وقتی ترجمه میشه، اینو مطرح میکنن و فقط باز تعریف میکنن و توضیحش میدن و این داستانه. خب خلاصه ماجرا چی میشه در ذهن سومری تا اینجا که اومدیم؟ یعنی حالا اون چیزه، اون تفاوترم باز بهش برمیگردم یه خورده جلوتر. تا اینجا یه مرور بکنم. در ذهن سومری جهان با کلام خلق شده و با قوانینی نامرئی به نام می داره کنترل میشه. اما چون نویسندگان این متون شاعر بودن نه دانشمند، بیشتر ما با توصیفات احساسی و ادبی سر و کار داریم تا فرمول‌های دقیق منطقی. و حالا اینجا ماجرا چیز میشه دیگه، یه خورده میتونیم پا رو فراتر بذاریم و بگیم که پس سرمایه سومری ها اساساً خیال پردازیه نه منطق. و ابزار اصلی نویسندگان سومری میگم وهم و خیاله، منطق و خرد فلسفی نیست. داستانهایی میسازن که انگیزه های انسانی داشته، مثل دعوای خدایان، و یه خورده سخت میشه که ما زورکی بخوایم سعی بکنیم از دل این داستانها مباحث عقلی و فلسفی پیچیده بکشیم بیرون، کاری که مجبوریم بکنیم. از اون طرف یه سری محققانی هم هستن که خب خیلی عاشق شرقیان و اینها، فکر میکنن که این قدیمی‌ها یه دانش شهودی و اشراقی داشتن که از علم امروزی برتر بوده. یعنی نه اونه که بگیم اینا کلن آدمای پرت بی اساسی هن که فقط شروور بافتن، نه اینه که بگیم آقا اصلا اینا یه چیزی داشتن که از علم امروز برتر بوده. یه بالانسی رو باید ایجاد بکنیم که داستان اینه که یه تفاوت اساسی وجود داره بین دانشمند سومری و دانشمند امروزی که این برداشت چیزها من اینجا دارم منتقل میکنم. من خودم به این چیز نرسیدم، یعنی خودم اینو نتیجه نگرفتم، دارم اعتماد میکنم به نتیجه یه آدم سومرشناس خیلی خفن و کار درست که داره از این حرف میزنه که نه اینه نه اونه. یعنی هر دوتاشو باید کنار هم در نظر بگیریم که یه تفاوتشون توی نگاه و در واقع در واقع تفاوت نگاهی که در دانشمند امروزی وجود داره با دانشمند سومری چیه؟ اینه که دانشمند امروزی کلاً بر پایه شک و تردید داره میره جلو و اذعان میکنه که دانشش نسبیه. حالا خود اونم یه سری نقدها بهش وارد هست، کاری ندارم، ولی دانشمند سومری اساساً این خیلی جالبه که این ریشه بعداً کجاها داره میره، میتونیم بعداً ردشو بزنیم. دانشمند سومری تخیلات خودش رو حقیقت مطلق میدونه و هیچ چون و چرایی رو درباره راز آفرینش و هیچ چیز دیگه اصلا قبول نمیکنه. یه بخشش این نیست که قبول نمیکنه، که خب بخش بزرگیش اینه که قبول نمیشه. ما خیلی میبینیم مثلا توی یادتون بیاد توی خوانش اسطوره‌ای منشور کوروش دیدیم اونجا که اساساً بدعت از اون موقع تن و بدن روحانیون رو داره میلرزونه، ولی مثلا یه بخشش هم این نیست که این ها نوآوری و بدعت رو قبول نمیکنن، در واقع دانشمندان و روحانیون و فلان و اینا. یه بخش هم اینه که اصلا آدما خیلی به شک و اینا نمیافتن، مثلا آقا این خیلی سوال اونقدری که الان
سوالای اساسی وجود داره اون موقع وجود نداشته، اون موقع خیلی پذیرشی اتفاق میافتاده. ولی باز خب یه بخش زیادیش هم می‌بینیم که پذیرش اتفاق نیفتاده دیگه. چرا این حرفو میزنیم؟ چون که از اون 4000 سال پیش تا الان قطعا آدم‌هایی که تفکرات رو نپذیرفتن ما رو تا اینجا آوردن و این تفاوتی که بین فکر امروز و 4000 سال پیش هست نشون میده که کلی آدم‌هایی هم بودن که تفکراتی که خودشون رو حقیقت مطلق میدونستن رو نپذیرفتن دیگه. خلاص بس اینجا بود که این سومری هایی که فیلسوف نیستن یه سری دردسرا بر ما درست میکنن و این شاعر مسلک بودنشون یه خورده باید حواسمون بهش باشه، داشتیم اونو چکش میزدیم. اما فقط نکته منفی نداره دیگه. این شاعر مسلکیشون همراه با یه عادت خیلی خوبیه که خیلی به دردمون میخوره الانی که میخوایم برگردیم نگاه بکنیم بهشون، و اون هم این عادته که شاعران سومری اول شعراشون حتی اگر اصلا ربطی هم به موضوع نداشته باشه یه مقدمه می نویسن درباره اینکه جهان چطور خلق شد و این عادت شاعری انگار همینجوری نسل به نسل ادامه پیدا میکنه تا بعداً توی شاعرای خودمون هم میتونیم ببینیمشون دیگه. یعنی این مقدمه های مفصلی که اول شاهکارهای خودمون هم هست برمیگرده احتمالاً به یه همچین تفکر و سنتی دیگه. یعنی مثلا مقدمه لیلی و مجنونو که همینجا هست تو این کانال، یا مثلا نمیدونم مقدمه مخزن الاسرار خسرو و شیرین، از اون طرف مقدمه مفصل شاهنامه، مقدمه مهم و مفصل دیباچه، در واقع همون دیباچه مفصل و مهم گلستان، بوستان، اینا همه یه مقدمه‌ای دارن که حالا اگر لیلی و مجنون ندیدین اونجا راجع به مقدمه صحبت کردم. این مقدمه ها دقیقا همین کار کردو دارن که شما میبینید مثلا مقدمه‌ای که راجع به خدا داره صحبت میکنه، عملا ما داریم راجع به چی میفهمیم و چی رو داریم میخونیم، داریم جهانبینی شاعر رو و شیوه پیدایشش، خدایی که جهان رو خلق کرده، حکمتش، نمیدونم فلان فلان فلان، داریم جهانبینی اون خالق رو میخونیم. و وقتی داره راجع به مثلا آدم‌های مقدسی که میشناسه مثل محمد و علی و اینها، وقتی داره راجع به اونا صحبت میکنه در واقع داره انسان شناسیش رو به ما معرفی میکنه. کاری که میگم این توی مقدمه شاعران سومری هم میتونیم ردشو بزنیم. یکی از شعرهایی که خیلی از ادبیات سومری معروفه و مقدمش خیلی اینجا به کار ما میاد و قشنگ ساختار پیدایش جهان رو داره به ما توضیح میده، شعر معروف گیلگمش، انکیدو و جهان زیرینه که اینو کجا داشتیم؟ لوح 12 گیلگمش رو اگه ببینید اونجا متوجه میشید که مفصل راجبش صحبت کردیم که تقریبا توافق بر سر این هست که لوح 12 یه لوح الحاقیه. اساساً هم به لحاظ روایت شناسی داستان گیلگمش در لوح 11 تموم میشه و هم به لحاظ جهان و فضا و اینها اصلا لوح 12 دیگه هیچ ربطی به لوح 11 نداره. و اتفاقاً بعدتر میبینیم که این تیکه لوح 12 در واقع قسمت دوم این شعره که از ادبیات سومری رسیده به دستشون که اونا تو اون استفاده کردن. و این حدس منه، حالا من اینو جای نخوندم، که این 12 تا لوح رو خواستن جمع بکنن، اثر رو 12 تا لوحش بکنن به خاطر اهمیت در واقع اسطوره عدد 12 که اونجا براشون مثلا مهم باشه. این یعنی مهم بوده و دیدن 11 تا شده، خب به کدوم عدد مهم نزدیک به 12 یه چیز زدن تنگش کردن مثلا این 12 تا لوح بشه. حالا پس اینجا مقدمه اثر گیلگمش، انکیدو و جهان زیرین اساساً داره به ما میگه که در تصور شاعران و متفکرین سومری جهان چجوری خلق شده. مقدمه رو بخونیم. میگه که آنگاه که آسمان‌ها از زمین جدا گشته بودند، آنگاه که زمین از آسمان‌ها باز شناخته شده بود، آنگاه که نام آدمیان استوار گشته بود، یعنی آفریده شد. این خیلی جالبه. تو این هول و هوش که نگاه بکنی توی انومعلیش هم همینه و بعدن هم خب کلمه و اینها توی مثلا عهدین در واقع اونجا هم این کار میکنه دیگه، که به محض کلمه داشتن چیزی میتونیم راجع به این صحبت بکنیم که دیگه وجود داره، اسم داره، کلمه براش هست، پس هست.
و اینجا هم همینه. میگم تو انومالیش هم این شکلیه. چیزی که بخواد خلق بشه، همین که نام داشته باشه خلق شده. چرا؟ به خاطری که جلوتر بحث کردیم که سازوکار خلق و تولیدی که خدایان دارن با کلمه و با این اسم گذاری شروع میشه دیگه. یعنی اسم گذاری میکنن پس هست. آنگاه که نام آدمیان استوار گشته بود، آنگاه که آن، یعنی خدای آسمان ها، آنگاه که آن آسمان ها را برای خود برگرفت، آنگاه که انلیل زمین را برای خود برگرفت. این یه تیکه از مقدمه است. یه باری شاید این خود این شعر رو کامل ترجمه کردم، دوباره بخونیمش با هم. خیلی خیلی شعر باحالیه. جداگونه یه اپیزود شاید براش ضبط کردم. این یه تیکه اول اون مقدمه است که حالا چند تا اطلاعات به ما میده این مقدمه این شعر. اول از اون که داره میگه زمین و آسمان جدا شدن. پس ما متوجه میشیم که یه زمانی بوده که زمین و آسمان جدا نبودن، به هم پیوسته بودن. دو، میگه وقتی اینا جدا شد، آن آسمان ها رو برای خودش برداشت، انلیل هم زمین رو برای خودش برداشت. پس یه سری خدایانی وجود داشتن قبل از اینکه آسمان و زمین جدا شن از هم، داشتن زندگی میکردن. این اطلاعاتیه که به ما میده. یه سری اطلاعات به ما نمیده. چه اطلاعاتی رو نمیده؟ یک، اینکه آیا سومریان تصور داشتن که زمین و آسمان هم آفریده شده و اگر چنین میپنداشتن آفریدگارشون کی بوده؟ که اینو باید بریم توی یه لوح دیگه ای ردشو بزنیم که یه لوحیه که نام خدایان سومری برش نوشته شده. یکی از خدایانی، یا در واقع میشه گفت ایزدبانوان یا خدای زنهایی که اسمش اونجا توی اون لوح نوشته شده، نمو هست. نمو که جلوی اسمش نوشته شده دریای اولیه و لقبی که اونجا بهش دادن مادری که زمین و آسمان را زایید. پس زمین و آسمان از یک دریای ازلی آفریده شده. اطلاعات دومی که توی اون مقدمه اون شعر به ما نمیده چیه؟ اینه که به نظر سومریان هیئت عالم، شکل عالم، کالبد عالم چه شکلی بوده. اینو باید بریم از توی یه شعر دیگه برداریم. شعری به نام افسانه قلب و رمه که در واقع راجب زاده شدن قلب و رمه و اینها صحبت میکنه که تو آسمان به وجود اومدن و فرستاده میشن به زمین که در واقع برای گسترش آسایش و خوشبختی و اینهاست و این داستانش اونم با مزه است. حالا بعدن سر آفرینش موجودات دیگه بهش برمیگردیم. اونجا با این دوتا داستان، با این دو خط اون شعر شروع میشه. میگه بر فراز کوهستان آسمان و زمین، آن یعنی خدای آسمان انوناکی را زایید. سوال سومی که اون مقدمه گیلگمش انکیدو و جهان زیرین جواب نمیده اینه که چه کسی آسمان را از زمین جدا کرد. که اونجا برای اینکه بدونیم کی بوده این کار کرده، باید بریم مطلع یه قصیده دیگه از ادبیات سومری رو اونجا سراغ بگیریم، جایی که ساختن و به کار بردن کلنگ یعنی ابزار پربهای کشاورزی داره توصیف میشه. اونجا اینجوری صحبت میکنه. میگه که پروردگار برای ساختن آنچه سودمند است، خداوندی که اراده اش تغییر ناپذیر است، انلیل که برای این سرزمین دانه از خاک رویاند، خواست آسمان را از زمین جدا کند. خواست زمین را از آسمان جدا کند. اینجا داره داستان آفرینش برای ما پس تکمیل میشه. چجوری؟ مرحله یک این شکلیه که در ابتدا هیچی نبوده جز یک اقیانوس بی پایان و فرضشون هم این بوده که این اقیانوس همیشه بوده دیگه. سوالی نداشتن راجع به این که پس این خود این اقیانوس از کی به وجود اومده. این اقیانوس همیشه بوده. یه دریایی بوده، از این دریای یک کوه زاده میشه، یک کوهی رو میزایه، اون میزاید اون دریا یک کوه میزاد که این کوه همون کوه آسمان و زمین به هم چسبیده است و فقط فعلا این دوتاست. هنوز فضایی برای زندگی وجود نداره. یه کوه سنگی سفت بدون فضای فلان و اینا، هیچ حیاتی هم نداره، جایی نیست که حیات شکل بگیره.
توی همچین سیستمی آسمان یعنی آن پدره و زمین یعنی کی مادره و این دوتا که به هم چسبیدن با هم آمیزش میکنن و فرزندشون انلیل که همون لیل یا همون جویه که وسط اینا قرار داره، انلیل خدای هوا یا خدای باد به دنیا میاد. این بچه‌ای که وسط این آمیزش این دوتا به دنیا میاد حالا به زور چیکار میکنه؟ آسمان و زمین رو از هم جدا میکنه. مادر زمین و پدر آسمان رو جدا میکنه و داستان میبینید که اصلا خود این تفکر رو هم اینجا میتونیم ردشو بزنیم دیگه، که مادر مام وطن، مام میهن، این که زمین مادر ماست چجوری داره شکل میگیره. از این اساسا داره با زایش اتفاق میفته و پدر و خدا و اینا چرا رو به آسمونن؟ چون اساسا این شکلی داره تصور میشه، همیشه پدر بالاه دیگه، جهان مقدس و اینا بالاه. خب و پس مرحله 4 که داره اتفاق میفته اینه که انلیل یعنی هوا بین پدر و مادرش قرار میگیره بعد از تولد و باعث جدایی میشه. پدر رفت بالا، انلیل مادرش رو پایین نگه میداره و روش مسلط میشه. یعنی انلیل حالا میگن هوا ورش داشت، دقیقا منظور اینه. اصلا این کلمه های اسطوره از اینجا میاد دیگه. رو هوا ور میداری یعنی چی؟ هوا ورداشتن یعنی که جداش کرده داره بهش مسلط میشه. هوا روی زمین توی اون مقدمه شعر هم بود دیگه. انلیل تناقضش اینجا بود دیگه که حالا اونجا مطرحش نکردم، که میگه انلیل زمین رو برای خودش برمیداره. در واقع انلیل چرا باید زمین رو برداره؟ در حالی که انلیل ما میدونیم خدای باده، خدای هواه و اصلا خودش لیل اون جو وسط دیگه. ولی انلیل مسلط میشه روی زمین که مادره. خب نتیجه اینه که این فضای خالی بین آسمان و زمین ایجاد میشه، این اتمسفر ایجاد میشه. حالا دیگه انسان‌ها، گیاهان و حیوانات میتونن در اون زندگی بکنن که دیگه اینجا داستان خلقت جهان، خلقت اولیه آسمان و زمین تموم میشه. در اپیزود بعدی میریم سراغ خلقت ماه و خورشید که اون خودمونم خیلی بامزه است و یه داستان خیلی باحالی داره که انلیل عاشق میشه و بعد راه میفتن میرن دنیای زیرین و یه 3 تا بچه دیگه به دنیا میاره و اصلا خیلی خیلی داستان جالب و بامزه است. چون که میگم در فقط نکتهش رو اینو بگم به عنوان مقدمه اپیزود بعدی که سومری ها معتقدن ماه فرزند هواه. چرا؟ توجیهشون چیه؟ میگن چون ماه در آسمان حرکت میکنه و جنسش لطیف و نورانیه، پس باید از جنس هوا ساخته شده باشه و خورشید هم فرزند ماه میدونن. که حالا داستان اینی که چجوری دارن توضیح میدن که اینا به دنیا میان و مثلا میره انلیل میره عاشق میشه و بعد سوار قایق میشن و میرن قایق سواری واقعا و اینا بمونه برای اپیزود بعدی. تا اپیزود بعدی در تماسی.